سلام، مریم خلیلی هستم. خوش اومدید به کارگاه خودتون، کارگاه پارسین. امروز قراره با همدیگه یکی از ضروری ترین ابزارهای سفالگری به اسم تخت گچی رو با همدیگه درستش کنیم. تخت گچی برای گرفتن رطوبت گل به کار میره. وقتی گلمون رو احیا میکنیم احتیاج داریم به یه بیسی که به واسطه اون رطوبت گلمون رو از بین ببریم. برای این کار از تخت گچی استفاده میکنیم. برای ساخت تخت گچی احتیاج داریم به یه سری وسایل. اولش به یه سری کلاف احتیاج داریم که از 2 تا تخته که به صورت گونیا به همدیگه وصل شدن احتیاج داریم که اینا رو میتونید تو ارتفاع و سایزهای مختلف به نجاری سفارش بدید که براتون بسازن. بعد احتیاج داریم به پیچ دستی برای اینکه این کلافا رو بتونیم کنار همدیگه نگه داریم. احتیاج داریم به گچ ساختمونی که چون من داریم در واقع تخت گچی واسه گرفتن رطوبت گل درست میکنیم و دیگه قالب سازی نیستش، به خاطر همین از گچ ساختمونی استفاده میکنم که هم ارزونتره و هم در دسترس تره. بعد به آب، ظرف و همزن برای هم زدن گچمون، سنباده و آب و همچنین به روغن جدا کننده احتیاج داریم که میتونید از فروشگاه‌های صنعتی روغن‌های آب صابون ازشون تهیه کنید. پس بریم که با هم دیگه شروع کنیم. یادتون باشه که برای شروع کار حتما میزتون تراز باشه و برای سطح کارمون میتونیم از شیشه‌های 8 میل یا همون تخته‌های چوبی استفاده کنیم. به هر سایزی که میخوایم تخت گچیمون رو درست کنیم، خب در واقع بیس زیرمون باید یه مقدار بزرگتر باشه که کارمون راحت تر باشه. شروع میکنیم این چارچوبا رو اینجوری میچینیم. خب وقتی اینا رو کنار هم قرار دادیم با این پیچ‌های دستی اینا رو محکم میبندیم. خب الان بین تخته هامون رو نگاه میکنیم. اگه بین 4 چوبامون درزایی که اینا رو به هم دیگه وصل کردیم توی این قسمت ها اگه دیدیم یه مقدار فاصله داره، تخته هامون خوب چفت نشده، چون ممکنه گچ ازشون بریزه بیرون، با گل سفالگری اون تیکه ها رو، درزا رو با یه ذره آب میبندیم. حالا اینو درز ندارم ولی من برای اینکه شما متوجه بشید یه مقدار انجام میدم. به این حالت یه تیکه گل رو ور میداریم، سر دستمون رو نرم میکنیم. به این حالت قشنگ لابلای درزش گل قرار میدیم. برای 4 طرف هم همین کار تکرار میکنیم. خب میریم سراغ درست کردن دوغابمون، دوغاب گچیمون در واقع. برای درست کردن دوغاب گچیمون من میام حجم آبمون رو بر اساس حجمی که این 4 چوبمون یا تخت گچیمون میخوام باشه، بر اساس حجم اون مقدار آبمو مشخص میکنم، بعد بهش گچ رو اضافه میکنم. اینجوری هدر رفت گچمون کمتره. ولی خب اگه ماهرتر باشید و اینا خودتون به راحتی میتونید چشمی اندازه بگیرید، ولی من بر این اساس اندازه میگیرم و هدر رفتش کمتره.
خب تخت گچیمون طول و عرضشو میگیرم. طولش 34، عرضمون 27، 34 27. ارتفاعی که میخوام تخت گچیم داشته باشه 5 سانته. اینم با خودتون بستگی داره که میخواین چه ارتفاعی تخت گچی داشته باشید. حالا ما طولمون رو برای اینکه حجمش رو پیدا کنیم، طولمون رو ضرب در عرض ضرب در ارتفاع میکنیم، بعد تقسیم بر 1.5 که یه عدد ثابته میکنیم. پس اینجا 34 رو ضرب در 27 ضرب در 5 سانت ارتفاع میکنیم. بعد جواب رو تقسیم بر 1.5 میکنیم. میشه 3060. پس ما میایم به اندازه 3060 آبمون رو در نظر میگیریم. پس بریم آبمون رو بیاریم و شروع کنیم به ساخت دوغابمون. خب بچه ها عددمون شد 3060 بر حسب میلی لیتر که ما میایم با کمک این پارچه اندازه گیری که روش اندازه مشخص شده تقریبا 3 تا از این پارچ، چون این 1000 میلی لیتر تقریبا، داخل ظرفمون میریزیم. خب حالا که آب آماده کردیم شروع کنیم به ریختن گچ. حتما حواستون باشه توی درست کردن قالب تخت گچی که با گچ سر کار داریم همیشه گچ به آب اضافه میشه نه آب به گچ، چون در این حالت گچمون اصطلاحاً کشته میشه و کار کردن باهاش سخت میشه وقتی آب اضافه کنید به گچ. خب شروع کنیم به صورت پخش گچ رو اضافه میکنیم به آب. حتما ماسکینا بزنید که پودر گچ توی ریه و گلوتون نره. من حالا برای اینکه صدام بد نیفته که همینجوری میریزم. حتما گچ رو پخش کنید یه جا نباشه. شروع کنید به ریختن تا وقتی این گچ رو بریزید که بالاش حالت جزیره تشکیل میشه و دیگه گچ پایین نمیره. تا اون موقع باید به ریختنش ادامه بدیم. خب وقتی گچمون دیرتر پایین میره دیگه بسته. بهش استراحت بدید. حتما 1 دقیقه الان بهش استراحت میدیم تا تمامی این دونه ها حل بشن. تو این فاصله شروع کنیم سطح کارمون رو، سطح شیشه ایشو از این روغن جدا کننده میزنیم. البته اونقدر احتیاج نیست چون هم از کلاف و هم از سطح زیری جدا میشه، ولی چون سطح کارمون سطح افقیمون خیلی زیاده برای اینکه راحت تر جدا بشه یه دست روغن بزنیم خیلی بهتره. خب
حالا میایم سراغ گچمون. میبینید دونه هاش همشون کامل بهش که استراحت دادیم، دونه هاش کاملا خیس خوردش. حالا به راحتی هم میخوره دیگه، گلوله گلوله نمیشه. خب حالا شروع میکنیم از یه طرف به ریختن دوغاب گچیمون. یکم به میز ضربه میزنیم که حبابا بیاد بالا. بعد حبابا رو از روش میبریم. میتونیم این کاردک هم استفاده کنیم. خب حالا بهش زمان میدیم تا گچمون خودش رو بگیره. بچه دستمون رو روی تخت گچیمون میذاریم، میبینیم که داغ شده. اصطلاحاً میگن که گچ تب کرده. وقتی گچ تب میکنه یعنی که داره خودشو میگیره. ما بهش زمان میدیم تا قشنگ داغ بشه و بعد از اون پروسه سرد شدنش شروع میشه و بعد اینکه وقتی دست زدیم این کاملا سرد شده بود، آماده است که ما کلافه رو ازش جدا کنیم. خب این الان کاملا سرد شده، بهشم یه مقدار زمان بیشتر دادم. حالا شروع کنیم به باز کردنش. همین که بازش میکنیم تخت گچیمون از این کلافا جدا میشه. خب این تخت گچیمون فعلا باز یه مقدار باید بیشتر خودشو بگیره تا از سطح زیری جدا بشه. خب بازم یکم بهش زمان دادیم تا بتونیم بریم سراغ سنباده زدنش. برای سنباده کار من الان سنبادم 220. سطح روش نمیخواد، ولی حالا اگه میخواید حتما صاف و صیقلی باشه میتونید سنباده کنیدش. من بیشتر توی تخت گچی کناراش مهمه. چرا؟ چون دستتون بهش میخوره، تیزی داره، ممکنه زخم کنه. به خاطر همین کنارهاشو حتما تیزیشو بگیرید. میتونید سنباده هاتون داخل آب چشز کنید. باعث میشه راحت تر و یک دستر سنباده بکشید. برای قالب‌های گچی خب باید مسلماً خیلی بیشتر واسه سنباده زدنش پرداختش وقت بذاریم، ولی چون دیگه تخت گچی واسه رطوبت گله، به نظرم همون فقط تیزی‌های کارشو بگیرید و برطرفش کنید کفایت میکنه.
حالا با یه پارچه نمدار کامل تمیزش میکنیم. خب حالا به این زمان میدیم تا کامل خوش بشه. معمولا یه 24 ساعت زمان باید بدید، البته بستگی به رطوبت محیط کارتون داره. اگه از این آموزش خوشتون اومد حتما لایک کنید و کامنت بذارید. توی کامنت ها هم به هم بگید که چه آموزش‌هایی رو دوست دارید که با هم دیگه کار کنید. در ضمن حتما کانالمون رو سابسکرایب کنید و زنگوله رو روشن کنید تا از آموزش‌های بعدیمون جا نمونید. پس تا آموزش‌های بعدی، خدا نگهدار.